تیانمه که حالا ما میدان سرخچین بهش میگیم. این نماد چیه مثلا؟ این نماد حزب کمونیست دیگه عزیزم. اون پایین می‌بینی نوشته اون حکاکیه که زیرشه همون جنگا و اونا رو کارگران و مثل مزرعه‌دار و کارگران ایران که نمادشون اون بر مجلسشون هست. مجلسشون که الان کار میکنه. این مقبره مائو هست. این ذره تاریکه. نمادهای کارگری. بعد میچرخیم بزرگترین میدان دنیاست مثل که. اینم موزه است، درسته؟ آره. اینم موزه است. روبرو هم که داریم میریم فوربیدن سیتی یا شهر ممنوعه هست که در واقع مرکز قدرت چینی ها بوده در حالا 1000 گذشته تقریبا 600 سال پیش. توی فوربیدن سیتی هستیم. تا این قسمت که حالا خیلی تاریک میفته قسمت های عمومی و حالا در واقع حضور پادشاه برای جلسات و مردم. این وسطیه جایی که پادشاه لباس عوض میکنه. این قسمت دیگه کم کم به سمت خصوصی میره. منطقه بسیار وسیع‌تر از اون چیزی که فکرشو میکنیم. از این گرچه میایم تو دیگه این آخرین رینگه که دیگه این پشت تمام خونه های افرادی که خب تو سلطنت نقش داشتن اینا همه خونه بوده دیگه این پشت. همینجوری باز میریم کلی اومدیم کاخ اومدیم جلو تا اون ته که اونجا میشه کاخی که برای شکارگاهشونه دیگه. خیلی الان راهه تا اونجا. الان تو قسمتی هستیم که در واقع خونه های افراد سلطنتی اینجا بود. ناکنید تا اینجا اومدیم تا این لحظه یک دونه درخت و گل هم ندیدیم. حالا یه اعتقادی داشتن که نباید تو فضای کاخ دار و درخت و گل باشه. ولی این ور دیگه پر دار و درخت و باغ و بستان. میره همینجوری تا اون کاخهای شکارگاه سلطنتی که نشونتون دادم از دور. ناکن این سنگا رو ببینی اینجا باغ چیه؟ حرم سرا. خب بعد این سنگا چیه قضیه است؟ چی برای ملکه می‌آوردن دیگه، برای ملکه هدیه می‌آوردن. اون وقت چیه؟ تو خواست چیه؟ مختار مثل بازی بود که اصلا دیسنیش استخره. پس اینجا نکن مثل شطرنج. این سنگای خاصی به حساب می آوردن. زنها حرم سرا اینجا دور هم بودن. آره اینجا ولی درخت و درخت داره، باغ خیلی باحالیه ولی تا حالا یه دونه درخت و گل هم نبود، اصلا باغچه ای نبود. تمام این درخت قدیمی اینا چجوری ازش محافظت میشه؟ همش مشخص. ما حرم سرا رو تموم کردیم. نه الان توشیم. الان توشیم آخرشه دیگه، تهشه دیگه. آره دیگه. بعد ناکن این سنگ رو
هم چیده است. خب بگو اونجا یه دونه اونجا اتاقه. یه جشن میگیرن، جشن هر 9 سال فکر کنم، هر سال یا هر 9 سال میگرفتن. بعد اینجا همه دخترها و مرده همسرا میبرن اینجا میشستن، بعد از اون بالا شراب میریختن و اونا میخوردن و اشغال بعد اسم جشنش هم بود، نه اسم جشن چیه، محصول برداریشون بود، موقع محصول برداریشون، موقعی که محصولات دور تا دور فوربیدن سیتی این خندق هست که الان پر آب و یخ زده، کاملا یخ زده. الان ما رینگ بیرونی فوربیدن سیتی هستیم، از این دروازه اومدیم بیرون، داریم میریم به سمت شکارگاه که اون کاخ اون رو هست و یه سری برجک اطرافش هست و من بریم اونجا. خب ما الان اومدیم بالا که قبلا توی امپراتوری دومشون بود، پسرش اومد این بالا، از این بالا نمیدونم پرت شد چی شد مرد که دیگه شکارجا رو تعطیل کردن شکار اصلا. آها. یه زمانی شکارگاه بود، البته اون موقعی که فقط همین قسمتی که جلو میبینید فقط این قسمت فوربیدن سیتی شهر بوده، اطراف دیگه همه رعیت کشاورزی میکردن. اینم این کاخیه که از پایینم بهتون نشون دادم که برای قسمت شکارگاه هست. یه تپه‌ای هست که خیلی پر از دار و درخت، این قسمت بالا هست. خندقی که بهتون گفتم دور تا دورش میبینید. پر از آب که در واقع حریمی باشه برای قسمت بالا کاخ. بریم سریع قسمت پشت. اینم قسمت بالای این تپه هست. حالا شاید یه فضای دیدبانی هم بوده، ولی خب این پشت و این بالا میشه چه کارگاه که الان این قسمت وسط شهر پکن توی رینگ مرکزی افتاده.